بسم الله الرحمن الرحیم. انگلیس‌ها هنرشون ایجاد اختلاف است و یکی از گسل‌ها و شکاف‌هایی که همیشه انگلیس‌ها استفاده کردن شکاف بین شیعه و سنی. اختلاف نظر بله هست، در اعتقادات هم اختلاف نظر هست، در عقاید هم اشتراک نظر هم هست. این همه مشترکات داریم، اینا رو به کلی ندیده بگیریم بریم سراغ اختلاف. نگذارید برادران با هم زندگی کنید. ائمه علیهم السلام میرفتن در نماز جماعت پیش نمازی که توی مسجد حرام نماز میخوند شرکت میکردن. امام صادق میرفت شرکت، تعمد داشت که شرکت کنه و ببینن. امام رضوان الله علیه ممنوع کردن نماز جماعت رو در داخل کاروانها. اون وقت گفتن نکنید، برید اونجا نماز بکنید. برای همین اتحاده، این اتحاد رو هر چه میتونید بیشتر کنید. این حرفا چرا یادمون میره؟ 100 بار تکرار میکنیم، باز یکی از اون طرف صداش بلند میشه راجع به مسئله شیعه و سنی و اختلافات و شکاف‌ها. چرا این کار رو میکنن؟ چرا به سود دشمن کار میکنن؟